خب جلسه قبلی راجع به ماکرو سرویس در واقع اینکه چجوری کار میکنه صحبت کردیم. این جلسه میخوام راجع به یه الگویی به اسم ساگا صحبت کنم. یه پترنیه تو ماکرو سرویس که میاد در واقع مدیریت میکنه دیتا ها رو در ماکرو سرویس با یه اصول خاصی، یعنی اصلی وجود داره که باید رعایت بشه. یه پترنیه که میاد دیتا ها رو مدیریت میکنه در سرویس هامون و هر سرویس به صورت جداگانه تراکنش خاص خودش رو انجام میده و بعد از اینکه تکمیل شد به سرویس بعدی حالا انتقال میده یه سری دیتا رو اگه لازم باشه و یه عملیات خاصی رو انجام میده. حالا این در حقیقت ساگا از اصول اسید پیروی میکنه، اما یه مشکلی داره با ایزولیشن که این مسئله ایزولیشن داخل مونولیتیک زیاد پیش نمیاد. وقتی ما سیستممون یک پارچه و مونولیتیکه ما زیاد درگیری خاصی با ایزولیشن نداریم، چون بحث همزمانی زیاد توی تراکنش ها وجود نداره و تمام مراحلی که استپ بای استپ مثلا قراره توی دیتابیس یک چیزی ذخیره بشه به صورت استپ بای استپ دونه دونه به صورت ایزوله شده انجام میشه و تداخلی با هم دیگه ندارن. مثلا فرض کنید میخواید یک دیتایی راجع به مثلا یک کاربر خاصی مثلا ذخیره کنید تو دیتابیس، این تراکنشی که قراره این کاربره رو حالا این دیتا رو ذخیره کنه تو دیتابیس این جداگانه انجام میشه و مثلا اگه یک در واقع تراکنش دیگه قرار باشه تو دیتابیس همزمان انجام بشه، اینا جدا از هم انجام میشن و با هم تداخلی ندارن. اما تو ماکرو سرویس اینجوری نیست، چون سرویس ها میتونن به صورت غیر همزمانی با هم ارتباط داشته باشن و این باعث میشه که یه سری تداخلات به وجود بیاد. مثالش هم اینجوریه که مثلا شما فرض کنید ما یه سیستم بانکی داریم و مثلا توی سرویس اکانتینگ مثلا $100 وجود داره و دو تا سرویس داریم که قراره مثلا یه پولی رو از این حساب مثلا انتقال بدن یا یه کاری انجام بدن. حالا شما فرض کنید که همزمان این $100 در واقع خونده بشه و انتقال داده بشه. اونجا چه اتفاقی میفته؟ دوتا سرویس در حقیقت یک مبلغ خاصی که تو دیتابیس ذخیره شده رو به صورت همزمان و با تداخل میخونن، چون در حقیقت ما یه پول داخله، یک مقدار خاص پول داخله یه اکانت داریم. مثلا شما حساب بانکیتون مثلا 100,000 تومان داخلشه، نباید جوری باشه که مثلا دوبار بتونید از این 100,000 تومان استفاده کنید. طبیعتا وقتی یه بار برید ATM پول رو بگیرید دیگه پول گرفتید. حالا نه مثلا شما فرض کنید 2 تا آبر بانک دارید، بعد حالا همزمان اینا رو تو 2 تا ATM خاص وارد کنید و یه پولی رو بگیرید، مثلا یه مبلغ خاصی رو، مثلا یه 200,000 تومان تو کارتتونه، همزمان 200,000 تومان بگیرید. اینجا در حقیقت نباید، باید تراکنش های ایزوله انجام بشن و تداخل خاصی با هم نداشته باشن که حالا این خودش حل کردن این موضوع در واقع توی آموزش های بعدی میگمش. و چیزی که وجود داره، اولین اصل اسید اینه اتومیسیتی. حالا تلفظش هم درست کرده باشم، میگه فرض کنید یه دونه مشتری میخواد انتقال بده $100 از اکانت A به اکانت B. دیتابیس سیستم مطمئن میشه که این تراکنش انجام میشه به عنوان یک یونیت خاص، یعنی به عنوان یک یونیت یک کار خاص انجام میشه.
if the transaction fail، اگه این تراکنش در حقیقت فیلد بشه تو هر قسمتی از حالا تو هر سیستمی یا هر جای کرش کرد، کل عملیات ها باید رول بک بشن. یعنی چی؟ حالا باز مثلا تو سیستم های بانکی شما دیدید به عنوان مثال یه پولی رو حالا انتقال دادید و حالا بنا به مشکلات شبکه، مشکلات سرعت اینترنت یا هر چیزی انتقال پیدا نکرده. اینجا باید این پول برگرده به حسابتون و این همین اصل اتوماسیتیه. پس کانسیستنسی میگه که قبل از این که تراکنش شروع بشه، تراکنش ها شروع بشن، اکانت A و اکانت B یه بالانس خاصی دارن. اگر اکانت A مثلا به فرض $500 توش باشه و اکانت B 300 تا، بالانس اینا میشه $800. بعد از اینکه تراکنش انجام شد، یعنی مثلا انتقالی این پول انجام شد، باید دوباره بالانس اینا همین $800 بشه و چیزی ازش کسر نشه. این نشون میده که اون دیتا درست انجام شده، اون تراکنش درست انجام شده. حالا باز اگه فیلد بشه، باز قدم بعدی که یعنی رول بک بشه این تراکنش ها، و حالا این رول بک شدن باز یه هزینه خاصی داره از نظر حالا سی پی یو و رم و حالا هر چیزی که سخت افزاریه یا از نظر نرم افزاری. ایزولیشن هم که گفتیم چجوریه؟ گفتیم باید هر تراکنشی که قراره انجام بشه به صورت ایزوله شده انجام بشه و تداخلی با هم نداشته باشن، جدا از هم انجام بشن. و durability میگه once the transfer transaction successful complete and committed, the changes made in balance are prevent even if a system crash or power the transaction committed the system. خب ببین یه بحثی وجود داره که میگه یعنی تمامیت اون دیتا باید حفظ بشه. یعنی مثلا فرض کن شما یه پولی رو انتقال دادید و حالا فیلد شده، شما باید این در واقع جریان فیلد شدنش رو the data is stored in database and balance remote، میگه که بالانسش رو باید حفظ کنه و دیتا مطمئن بشید که تو دیتابیس ذخیره شده. یعنی باید اطمینان پیدا کنید و حالا جدا از این که باید حالت این که بهش میگن ایونت اون حالا فیلد شدن و اینا هم بندازه، میشه جزئی از اینا هم تا حدودی حسابش کرد. خب ما رفرنسمون به همین کتاب آگرو سرویس پترنه. اینجا فکر کنم یک مثال خاص داره. مثلا فرض کنید که یک در واقع سیستم رستورانی داریم. رستورانی چیزیه که ما لاجیکشو از یک دومین اکسپرت گرفتیم و حالا میخوایم پیاده سازیش کنیم. اینجا یه اوردر سرویس طراحی کردیم، یه کانزومر سرویس و یه کیچن سرویس و یه اکانتینگ سرویس. ببینید تو مرحله اول ترانزکشن یک یه اوردر ایجاد شده و بعد ارسال شده به وریفای کانسومر، حالا وریفایش کرده. یعنی بعد از که اوردر ایجاد شده، حالا اون سرویس مشتری اونو باید تاییدش کنه و بعد یه دونه تیکت داخل کیچن سرویس ایجاد بشه و بعدش اتورایزد کارت، حالا اون سیستم بانکی که وجود داره، اون سرویسی که با سیستم بانکی تو ارتباطه، بگیم مثلا حالا این مبلغ پولی که مربوطه به این اوردر پرداخت شده یا توی کارت هست یا نیست و حالا تایید کنه ببینه اصلا چه این کارتی، شماره کارتی وجود داره یا نه، و بعد حالا تیکت رو تایید میکنه و دوباره اوردر حالا تایید میکنه و برمیگرده این اوردره به اوردر سرویس و تراکنشش ضبط میشه. خب پس گفتیم که هر
به اصطلاح سرویسی که ما داریم یک سری تراکنش انجام میده که باید یه سری اصولو که اصول اصلی در واقع هست رعایت بشه و هر سرویس تراکنش لوکال خودشو داره. به صورت لوکال یک تراکنش خاص انجام میشه و بعد یک بحثی هم اینجا هست، این سرویس ها میان بافر میکنن این تراکنش رو تا مطمئن بشن سرویس بعدی در حقیقت اونو ریسیوش کرده، یعنی دریافتش کرده و این بافر کردن خودش به ایزولیشن کردن هم کمک میکنه و این بافرها توی سیستم نگه داشته میشن واسه هر تراکنش. دیگه چه چیزی باید بگم؟ یه چیزی که هست اینه که دلایل فیلد شدن خیلی مهمه. شما مثلا باید دلایلش رو بنویسید. اینجا ببینید مثلا فرض کنید که یه سیستم دارید و مثلا n تا تراکنش توش انجام میشه، تو واسه n تا ترانزکشن داریم، بعد ترانزکشن n به اضافه یکش مثلا فیلد شده، یعنی n تا داریم یه دونه بعدیش فیلد شده. حالا ما واسه جبران این باید حالا کامپنسیتیشن اگه درست تلفظش کرده باشم از همین سی کامپنسیتیشن از سی n تا از سی n یعنی تراکنش نومی که فیل شده تا تراکنش اول ما باید اینا رو حالات رول بک انجام میدیم، جبرانشون کنیم که این یه هزینه خاص خودشو داره. از نظر سخت افزاری و نرم افزاری باید این هزینه رو حساب کنیم واسه سرویسمون، واسه سیستمایی که داریم. و اینجا هم مثلا میبینید که جبران خسارتش رو مثلا نوشته مثلا ریجکت اوردر اگه شد مثلا اینجا یه دونه داریم. حالا وریفای کانزومر دیتیلز مثلا چیز خاصی نداره ولی باز ریجکت تیکت مثلا اینم یه هزینه خاص خودش رو داره. اینا رو باید یادداشت کنید و بر اساس اینا عمل کنید.